قصه هایی بلدم که اگه گوش کنی خیلی خوبه. دندونم یادت آشه، من با همه که موافقم آشه. اسم من تورتون است و من خیلی پلم، به هرکی میرسم اصلا میگه سلیم. بچه ها من و گلپرم، دایی و خواهر زاده ایم، با این که خیلی شیطونیم اما جوونیم و ساده ایم. با دندونه و دردونه آهنگای شاد میزنیم، حالا همگی یک صدا با هم دیگه داد میزنیم. باره لاله بامینه حیاته گل پرینه، باره لاله بامینه حیاته گل پرینه، باره لاله بامینه حیاته گل پرینه. این قسمت باد باده باده نکنید وای چقدر قشنگ شده، آفرین به همه. امو دنبالش رو خودم درست کردم. منم گوش و صورتی خوش دلش رو خودم درست کردم. به به شما حتما تو مسابقه باد بادک ها برنده میشی بابا. عمو جون جون اینا اینم غرغرش گولست دیگه، تقریبا 30 متری میشه. با کنم چی شد آخه دختر حواست کجاست؟ پسر بودو دوا گلی بیا زود باش. بریدی؟ بودو کجاست دوا گلی؟ جابی کمک کنی اولیه بیا چسب بیارین. وقت نداری. خان جون باور کنی طوری نشده که یه خورده نوک انگشتش بریده، حالا اندازه تو که ناخون. بگو حالم خوبه. خانجون به جان خودم داشت سبزی خورد میکرد. بله من اصلا نمیذارم دست به سیاه و سفید بزنه. من قول میدم دیگه تمومه خانجون. خیر سلام برسون، خداحافظ شما. خداحافظ. بابا خودت بیا جواب بده دیگه. مگه نمیبینی من افتادم؟ نگاه چه باندیم پیچیده، چی شده انگار؟ من این دفعه جواب نمیدم، خودت باید جواب بده. این خانجون تا صدای منو نشنوه دست بردار. الو سلام خانجون، حال شما خوب است؟ الو سلام، بله ببخشید هستن. بله گوشی خدمتتون. آقای هفت‌دوست رئیس آقای چناری. جو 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 ررررر بردار دستم بنده، گوجه رو میکنم رنده. صبر کنین منم بیام دیگه. سلام از ما خونه نشینا. سلام عمو جون جون گیر کرده. سلام آخه اومدش کاش یکی پیدا میشد ما رو میبرد باد بادک بازی. عمو جون ما اونجا هر لحظه شما رو پیش خودمون حس کردیم. به تمام حرفای شما هم در زمینه چگونگی باد بادک هوا کردن گوش کردیم. خب بعد چی شد بابا؟ عمو جون جون باد بادک رفت هوا بعد بسه انقدر کوچلو شد چقدر موچه. خب دیگه چی بگید؟ هیچه امو دیگه ما دعوت شدیم به مسابقه کشوری. خیلی خوشحال. مثل هر سال رفتی فینال. تا اینجای قصه رو یادتون باشه، بقیهش هم فردا شب تعریف میکنم. امو پیتر سر نخواب، ما میخواییم پتونیم پردستی شو. امو شاهزاده گدا میمونه. امو
جانم این شاهزاده و گدا مگه چقدر چرکشون مثل هم پوته که هیچ کس نفهمید با هم عبست شدن؟ هیچ کس جز خودشون نمیدونست. اونا مثل یه سیب بودن که از وسط نصف شده باشه. عمو، شاهزاده که رفته جای گدا خیلی ناراحت شده بوده. نه عمو جان، اون شاهزاده میخواست با زندگی خارج از قصرم آشنا بشه، ببینه که بیرون از قصر مردم چطوری زندگی میکنن. عمو عمو، میگن که چرا شاهزاده شاهزاده بوده اون وقت اون یکی هیچ که پول نزده گدا شده پوته؟ خب بچه بگیرید بخوابید، خیلی وقته که از خوابتون گذشته. دیر که بخوابید اون وقت صبحم دیر از خواب بیدار میشید بابا. چش من گوه میدم بخواه شب پخه. امو قصه شجوری تموم میشه؟ پسر گدای شاهزاده میمونه یا شاهزاده گدا میمونه؟ آفرین آفرین، سوال خوبی کردی، همین جاشه که خیلی مهمه. اگه زود بخوابی قول میدم یه شب دیگه بقیهشو برات تعریف کنم. کاشکی من شاهزاده بودم. شاهزاده شاهزاده چه قصه قشنگیه، پر شفه های رنگیه. گوبان جون گوبان جون، اون بستنی آب پرتقالیه رو واسه من درست کن. باشه باشه. تو چی من شیر کاکاو. باشه شیر کاکاو. باشه باشه، سب کن بذار الان میریدم. گل پرجان اگه منم برات مهمم احیانا، منم یه دوقلوی آلبالوی می چهار تا بیشتر نیست. خب یه قلوی. دایی جانم، شما داداش دو قلو نداری؟ که چی بشه آخه؟ اگه داشتی دوست داشتی ذاتو باهاش عوض کنی؟ خوبی تو؟ تایی من خیلی حالم خوبه سلیه. اونه همه قشنگ ولی مال ما شتنگه. سلام، شما با خونه گلپرینا تماس گرفتید. لطفاً پس از شنیدن صدای بوق پیغام خود را بفرمایید. الو سلام، بنده هفتوس هستم، امیدوارم که خوب باشید. غرض از مزاحمت جناب آقای کرامت، میخواستم خودم شخصاً از شما طی مراسمی دعوتی داشته باشم. بنابراین دوشنبه شب بنده در منزل منتظر شما خواهرزاده گرامیتون آقا دندونه و دردونه خانوم هستم. در ضمن چون میدونستم جنابعالی خوشحال خواهید شد، از آقای چناری هم دعوت کردم. پس منتظر همه تون هستم. ارادتمند همه شما هفت دوست. حیات بزرگ، میژه بزرگ، چقدر همه شیژه بزرگ. بچه ها لباساتونو کثیف نکنید. باشه آفر. اونجا میریم هی نخوریم بریزیم رو لباساتون کثیف بشه. چس نمیخوریم فا. راستی خونه آقای هفتوس شلوغ نمی کنید، بی اجازه دست به هیچ چی نمی زنید، جایی هم نمیرید. آخه کجا بریم تایی؟ ما تو اتاق مخمون پیست سما می سینیم. منظور دایی اینه که منزل آقای هفتوس خیلی بزرگه، نرین این ور اومر گم می شید. مگه از اینجا بزرگتره؟ دخترم خونه آقای هفتوس کجا و اینجا کجا؟ اونجا مثل یه قصر می مونه. دایی جونم، آقای هفتوش شاهزاده است؟ نه. پس داداشش شاهزاده است؟ نه. حالا ولش کنی هی میگه نه خیر، آقای هفتوش رئیس آقای چناریه و آقای چناری هم که میدونین رئیس دایی، در نتیجه رئیس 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 هست. بریم دایی دیر شد.
گلدونه کمه ولی نه نه خوبه پسرم بوده بیا مسابقه پسرم در حال حقیقه بود یا زمین فوتبال بود؟ ندیدی زمین فوتبال هم داشتن 110 متر در 75 متر. بله میگن که استخرسون و تیتی گل پتون. آخ که رو در وایسی آدمو میکشه اینجور وقتا و الاخه باید از اون استخر و جگوزی و سونا یکی استفاده کنه. نمیدونم چرا استفاده نکردم. تو چجوری داری میخوری؟ من که انقدر خوردم بکنم تا 3 روز نتونم هیچی بخورم. اه بس خودت هم فهمیدی یه دفعه. چیزه میگن که تا این ترسیر عوضشون اونجوری با حرف باز نمیشد. درستینگه داردونه دیدی؟ آه چک باز میشد، آه بسته میشد، آه چک باز، آه بسته. دست خوش کنشونو بگو دیدی؟ گلبم تو تازه کفش پاک کن تاشتن دایی اون کفش خاکی هاشو گرفت زیرش پاک کرد. ببینم بالاخره آقای هفتوس نگفت که برای اون ماموریت کیو میخواد انتخاب کنه؟ چرا دیگه اینجوری منو نگاه کرد گفت اصلا جز تو به هیچ کس دیگه فکر نمی کنم. وا والا نه بابا بگم چی؟ جایی جانم جایی جانم میگم که آقای هفتوسم کوچولو بوده برادر دوقلو داشته جان چرا همشی تو خونه ما کوچیکه اما خونه بقیه بزرگ و شیکه؟ عمو جون جون بله. عمو شما بله. یه چیزی بهش بگو دیرمون شد بگو. راست میگه دیگه عمو جان، پاشو به مسابقه نمیرسیدا. من نمیرم. آخه چرا نمیای؟ دلیل چیه؟ حوصله ندارم، مایلم نیستم. پنسی جون ببین آخه این پاتک رو به کمک هم درست کردیم، اگه نیای نمیسه. نمیخوام اصلا بادبادک رو هم بیریخته حسن. نمیام گازش تکیدم. بی اون نداد که آخه امو جون امو بقیه قصه شاهزاد و گدا رو نمیگی؟ چرا میگم امو جان، ولی نه حالا. وقتی میگم که دردونه هم باشه تو دلت میاد بدون اون بقیه قصه رو گوش کنی؟ امو تو قصه شاهزاد و گدا و نخواه، هر چی دیگه خواستی به روی چشم. امو جان آخه من دلم میخواد شاهزاده باشم. یعنی چی؟ این چه حرفیه امو جان؟ اون فقط یه قصه است. آخه امو مثل این که اومدم. سلام امو جان. سلام. ببینم شیرید یا روبا، چرا قد دیر کردی؟ امو جون جون ماشین گیرمون نایمه. ببینم امو جان مسابقه چی شد؟ چرا انقدر ناراحتین؟ آقا امو جون جون میدونی چیزا ما تشتیم میپرسیم اما یه طفه پختیم. چرا؟ امو جون جون دنباله بادبادکمون گیر کرد به شاخه درختا کنده شد. خب بعد چی شد؟ هیچ چی دیگه امو جون جون، وقتی یه گروه پشت هم نباشن باخ منتظرشونه دیگه. ما پختیم خونه کوچیکه و دلمون دریا. دل دریا رو نمیشه بخری. نگرفته. اه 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 چیه؟ یکم شله، چه اشکال داره؟ نمیخوام پشه رو بستنی های خونه آقای هفتوش اینجوری نبود. آره راست میگه گلپرجون، اونا تو بستنی تو بیکسویت و فسفسه دستن. بله من بستنی آب شده نمیخوام. خب دندونه جون اینم یه مدلشه دیگه، مدل شلی. دایی من مدل شلی نمیخوام. چرا دایی؟ اصلا من میخوام برم نقاشی بکشم.
چیزه خب مگه این یخچال اینجوری ها که یخ اینجوری میریزه چنده؟ خب بخریم دایی نخریم. کوشیگو باشای نداره خونه، اونی که مهمه دلمونه. آباری کلا آفری. همه اینا رو تنسی کشیده تا از خونه تابوس خانم بر نکشته پپینید و پرید. نگاه اه ببین این زمین فوتباله که میگفتم 110 متر در 75 اینه. تاسه این که پشت سر من رو دره ها آقای دوسته. چقدر شبیه میگن که تایی دمتونه میگه اون شاهزاده است. دویی اون کفش با کنه اونها همون بودا همون که دست نه اینجا رو ببین، این بستنیه رو ببین، نگاه ببین یه چیزی توش به چشم میخوره، اونم سفتیه. این بستنیه ببین چقدر بستنیه سفت دلش میخواد، بشوشه توش کشیده. آره اونم هست. ای دایی درخت موزه. آره همون بودا. آره چی جو اونم استخرشونه. استخره است که من استفاده نکردم، گفتم حیف شد. همونه. کوشیگو باشای نداره خونه، اونی که مهمه دلمونه. آباری کلا آفری. شاهزاده وقتی به قصر برگشت دیگه فهمیده بود زندگی خیلی سخته و اون همیشه به فکر تاج و تختش بوده و هیچ وقت آدمای فقیر رو که توی اون شهر با بدبختی زندگی میکردن رو نمیدیده. اون با مهربونی گدا رو بخشید و فهمید که همه چیز دنیا پول و ثروت نیست و تا آخر عمر همیشه سعی میکرد به بقیه کمک کنه. خب قصه ما به سر رسید. کلاغه بخونش. آفرین اما جان تو خیلی رستتون رسنگ بود. بردونه یه دقیقه بیا. هره همهش با من کافر اومدم. امو جونم ولی من دوست داشتم شاهزاده باشم مثل آقای هفت‌پوش، نه مثل دایی. زندگی مثل هوا کردن یه باد بادک ساده است. سادگی و صمیمیت و خوبی هر کینا رو بخواد یه شاهزاده است. خوشبختیه که آدمو شاهزاده میکنه، نه پول و ثروت و خونه یه بزرگ. وقتی تو خونت راحت و خوشبختی یعنی تو هم شاهزاده ای. دوره هم بگو و بخند قصه و شعر و بازی و خنده. آخه چه قشنگ. روی دلت یه دنیا خوبی جمع کن و به همه لبخند بزن، اون وقتی که میشی برنده. وقتی که بزرگتر شدی با کار و درس و تلاش و کوشش شاهزاده خونت میشی. همیشه مهربون با کمک کن بر کی ناتوانه، این کارای خوبه که یاد همه میمونه. کار و تلاش سلامتی میاره برای اون کسی که فکر کاره. عمو یعنی منم یه شاهزاده؟ بله عمو جان. تایی چی کار داری میکنی؟ میخوام فر بخوره. چه خوشتنی خواهم. بفرمایین اینم دنبالش. چیزه گل پرتو پپخشید ولی اصلا قشنگ نیست، دندونه خوشترتر درست کرده بود. راست میگه این چیه آخه؟ تولد که نیست، باد بادک داریم درست میکنیم. نگاه کنیم. ای خب قشنگه دیگه. چیزه خب حالا اگه شما ناراحت میشی ایپی نداره، همینو میچسبونی. آره گل پرشون
دایی دو دونه یه دونه دنباله جدید برای بادبادکمون درست کردم. ببینی چه خوشگله. آه دم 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 دونه دور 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 دونه دم دونه و دور دونه هشتن یکی دونه ما گل پرگایی جون شاکنم تو این خونه بینم عبوش جون جونه همش آواز میخونه دیره و مهربونه قصه زیان میدونه دن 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 دونه دور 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 دونه دن دونه شمه ربونه دای جون شخ و زبونه دور دونه شیر زبونه گل پر خانوم خونه دن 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 دونه دور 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 دونه خونه ی گل پری نه هزار تن قشه داره قشته هاشونم خنده گاهی هم قشه داره یه آسمون ترانه شعرهای کودکانه هزار هزار تا قصه از شادی و از قصه بچه ها جون اینجا حیاته خونه یه گل پریناه اون طرف همون جون جونه با دانا و مهربون و بیناه پر لاله و میناه حیات گل پریناه اه و پر لاله و میناه حیات گل پریناه یه طرف خونه حوزه کنار دیوار یه باغچه توی باغچه پر چمن توی چمن هم سه تا قارچه پر لاله و میناه حیات گل پریناه پر لاله و میناه حیات گل پریناه عمو جون جون منم و شاخه هام از جنس چوبه قصه هایی بلدم که اگه گوش کنی خیلی خوبه دندونه هم یادت آشه من با همه که موافقم آشه اسم من تورتون است و من خیلی پلم به هرکی میرسم افن میگن سلیم بچه ها من و گل پرم دایی و خواهر زاده ایم با این که خیلی شیطونیم اما جوونیم و ساده ایم